درود همه شما عزیزان، ایمان هستم با یک ویدیو دیگه از سری ویدیوهای آموزش ساز هارمونیکا در خدمتتون هستم. قبل از اینکه درس ها رو شروع بکنم، اگر تا حالا عضو کانال یوتیوب من نشدید، همینطور که در تصویر میبینید با فشار دادن این کلید عضو کانال یوتیوب من بشید و همینطور این علامت زنگوله رو فعال کنید تا هر زمان که من ویدیو جدید رو روی کانال گذاشتم با خبر بشید و بتونید استفاده کنید. همینطور قبل از شروع تمرین ها توصیه میکنم که اگر ویدیو قبل رو ندیدید حتما برید به لینکی که در زیر همین ویدیو هست و اول اون ویدیو رو ببینید، چون که این ویدیو قسمت دوم از ویدیو قبل هست که در اون ویدیو من تمرین های پایه‌ای رو برای شروع ساز هارمونیکا درس داده بودم و در واقع این ویدیو تمرین های مکمل اون ویدیو خواهد بود. پس برای نتیجه گیری بهتر اول اون ویدیو رو ببینید، بعد که خوب تمرین کردید بیاید و از این ویدیو استفاده کنید. تمرین اول اینه که ما بیایم نوت‌های مشابه رو روی ساز تشخیص بدیم. بله، نوت‌های مشابه یعنی چی؟ نگاه کنید، ما یه سری نوت مشابه روی ساز داریم. مثلا روی سوراخ 4 و 5 و 8 و 9 دمش نوت‌ها دقیقاً یکیست. اما نوت‌های مکششون با هم تفاوت داره. دلیلش چیه؟ خب دقت کنید، روی هارمونیکا من 16 سوراخه ولی معمولا هارمونیکا استاندارد 12 سوراخ داره. سوراخ 1 تا 4 رو میگن اکتاو پایین، سوراخ 5 تا 8 رو میگن اکتاو میانی و سوراخ 9 تا 12 رو میگن اکتاو بالا. خب توی اکتاو پایین میگیم دو ره می فا sol لا سی دو، با دو تموم میشه. تو اکتاو میانی دوباره میگیم دو ره می فا sol لا سی دو، با دو شروع میشه. پس اینکه دو تا دو دارن به این دلیله که یکیش میشه نوت پایانی اکتاو قبل و یکی میشه نوت شروع اکتاو بعد، که خب این اتفاق روی 8 و 9 هم میفته. خب من تمرین ها رو روی اکتاو میانی شروع میکنم و دلیلم اینه که به صدا در آوردن نوت ها در اکتاو میانی ساز بسیار آسون تره، ولی اکتاو پایین و بالاتر یک مقدار قلقای کوچیک داره که خب الان لازم نیست درگیر اونا بشیم. پس میایم روی اکتاو وسط که 5 تا 8 هست و 9 رو هم اینجا ما استفاده میکنیم، سوراخ 9. تمرین اولمون اینه که سوراخ 5 تا 8 فقط دمش 5 تا 10 بار، بعد مکشش رو انجام میدم. با انجام تمرین ها و به مرور زمان شما گوشتون با تغییر صدای نوت ها آشنا خواهد شد که خب کمک بزرگی به نوازندگی شما خواهد کرد. تمرین بعد میام 5 و 9 رو میذارم اول دمش بعد مکش. دقت کنید که در تمرین قبل دمش ها یکی بودن، یعنی جفتشون 2 بودن، ولی مکش ها متفاوت بودن که روی 5 میشد ر، روی 8 میشد سی. اما اینجا یکی هستن، یعنی 5 دمش و 9 دمش 2 و مکش هم ر هستن. تفاوت اینه که صدا یک اکتاو با هم فرق داره. پنج تا 10 بار، بعد میام مکش. بعد میتونم ترکیب کنم. تمرین بعد که خب بسیار تمرین مهمی است و یه جوری نتیجه گیری کل این تمرین های 2 جلسه هست، تمرین گام دو ماژور یا سی اسکیل هست. چرا مهمه؟ به خاطر اینکه خیلی آسونه زدنش و خیلی از آهنگ ها در این گام یا تونالیته نوشته شده و شما با یادگیری اون میتونید خیلی از این آهنگ ها رو اجرا کنید و لذت ببرید.
روش زدن همونطور که من توضیح میدم میتونید روی شکل دنبال کنید که درک بهتری رو از این گام به دست بیارید. دقت کنید که فلش رو به بالا یعنی دمش و فلش رو به پایین یعنی مکش. توصیه بعد اینه که اسم نوت ها رو به انگلیسی هم بلد باشید. یعنی مثلا دو ره که میشه 5 دمش و مکش، انگلیسیش میشه سی و دی، دو ره. 6 دمش میه و مکش فا، انگلیسی میشه ای اف. 7 دمش سول هست مکش لا، انگلیسی میشه جی ای. 8 اول مکشه بعد دمش مکش میشه سی، دمش میشه دو، بی سی. پس شد دو ره می فا سول لا سی دو. میرم بالا و برمیگردم. دو ره می فا سول لا سی دو بالا، دو سی لا سول فا می ره دو برگشت به پایین. برای اینکه نتیجه بهتری بگیرم همزمان با یادگیری نوت‌ها بر روی ساز باید شما ریتمتون رو هم تقویت کنید. نوازنده‌ای که ریتم بلد نباشه انگار هیچ چیز بلد نیست. شما ممکنه سالیان سال نوازندگی کنید، آهنگ‌های زیادی رو هم بلد باشید بزنید، اما عاجز از نوازندگی در یک گروه یا حتی با یک نوازنده دیگه. چرا؟ چون ریتم خوبی ندارید. پس بی خود وقت خودتون رو تلف نکنید و از همون اول شروع کنید کار با وسیله‌ای به نام مترونوم. مترونوم بسیار بسیار وسیله خوب و مفیدی است و به شما کمک میکنه که ریتمتون رو قوی کنید. دقت کنید که سرعت زیاد الان برای ما اصلا مهم نیست. مهمترین چیز در شروع هر سازی کیفیت نوازندگی است. یعنی اینکه شما بتونید یک صدایی با کیفیت تولید کنید و با ریتم درست نوازندگی کنید. من سرعتمو میذارم روی 80. شما میتونید پایین‌تر انتخاب کنید. هر سرعتی که راحت ترید ولی خیلی بالا نرید. اول به صورت نوت سیا اجرا میکنم. یعنی چی؟ یعنی روی هر ضرب یک نوت، دو، ره، می، فا، همینطور میام تا دو و برمیگردم. قبل از اینکه شروع کنید قشنگ ریتمو حس کنید، درک کنید. حالا یا با ضرب پا، با دست، هر چیزی. بعد باز چند بار بشمارید. 1 2 3 4 1 2 3 4. هر وقت احساس راحتی کردید شروع میکنید به نوازندگی. توی تمرین بعد روی هر ضرب دو نوت اجرا میکنم. یعنی چی؟ یعنی اینکه نوت چنگ اجرا میکنم. نوت چنگ نصف نوت سیا هست. یعنی در هر ضرب مترونوم دو ره می فا، روی هر ضرب من دنگ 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 2 تا نوت اجرا میکنم. هر چقدر که میتونید تمرینات رو انجام بدید. هر چی که بهتر روی این گام حرکت کنید نتیجه کار بهتر خواهد بود. این هم از قسمت دوم ویدیو تکنیک های مقدماتی برای ساز هارمونیکا. امیدوارم که تمرین‌ها رو بزنید دونه به دونه با مترونوم، با ضرب خوب، با حوصله که براتون مفید واقع بشه و بتونید نوازنده‌های خوبی بشید. چنانچه که میخواید این ویدیو ادامه پیدا بکنه و شما از این ویدیو استفاده بکنید لطفا از این کانال حمایت کنید.
عضو کانال بشید و ویدیوها رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. تمرین ها رو بنوازید و از نواختن هارمونیکا لذت ببرید. تا ویدیو بعد، بدرود.